فرانسه، ارتش، ژوزفین. امروز میخوام باهاتون در مورد ناپلئون صحبت کنم. I'm destined for greatness. But those in power will only see me as a sword. حالتون چطوره؟ من سجادم، اینجا سجیبیه. خوش اومدید به ویدیو جدید من. قبل از هر چیزی اگه صفحه منو ساب نکردید، اگه دوست داشتید ساب کنید. اگرم نه که هیچی. اگر ویدیو رو هم دوست داشتید لایک کنید، اگرم نه دیسلایک کنید و دلیلش رو بنویسید تا من سریعا اون رو درستش کنم. بریم واسه ویدیو. ریدلی اسکات 86 ساله توی 25مین فیلمی که ساخته رفتش سراغ ناپلئون، امپراتور بزرگ فرانسه. فیلم ناپلئون توسط دو کشور آمریکا و انگلیس ساخته شده و پخشش هم توسط اپل استودیو بوده. مثل اینکه سندروم نفروختن توی فیلم‌های ناپلئون بوناپارت ادامه داشته و بعد از 130 میلیون بودجه‌ای که برای این فیلم گذاشته شد، نهایتاً 213 میلیون فروش کلی این فیلم. این فیلم از سایت IMDb نمره 6.5 از 10 رو گرفته. از راتن تومیتو نمره 59% رو گرفته و متاکریتیک فیلم هم 64%. این فیلم توی تاریخ 14 نوامبر 2023 توی سالن کنسرت سال پلیر پاریس فرانسه اکران شد. قبل از هر چیزی هم بگم که محدودیت سنی این فیلم آر هستش، یعنی 17 سال به بالا، اگرم یه ذره کمتر، با همراهی و کمک خانواده میتونن این فیلم رو ببینن. اول فیلم با یه جمله عجیبی شروع میشه: بدبختی مردم را به انقلاب و انقلاب مردم را به بدبختی میکشونه. اول فیلم میاد اینو میگه که فرانسه توی اون سالها خیلی ندار بوده و مردم تو فقر و فلاکت و بدبختی زندگی میکردن. پس مردم حمله میکنن و لویی 16 و 11,000 نفر از افرادی که طرفدارش بودن رو اعدام میکنن. بعد از اون هم مردم میرن سمت ماری آنتوانت که ملکه فرانسه بوده و اون رو هم با گیوتین میکشن. بعد این قضیه ها شهر تولون فرانسه به دست انگلیسی‌ها میفته و به خاطر همین نمیدونن باید چیکار کنن. پس اونها یک سرباز خبره رو میارن وسط. اسم اون فرد ناپلئون بوناپارت. ناپلئون توی فیلم یه جا میگه که کار من غافلگیریه، من تو غافلگیری بهترینم. پس تاریخ 16 دسامبر 1793 به تولون میره، ارتش رو جمع میکنه و انگلیسی‌ها رو شدیداً شکست میده. حالا ناپلئون خیلی معروف شده، پس اسمش توی فرانسه داره میپیچه و معروفتر میشه، تا اینکه توی یک جشنی اون برای اولین بار ژوزفین رو ببینه. ژوزفین مهمترین چیزی که ناپلئون تو زندگیش داشته. در مورد عشق ژوزفین و ناپلئون خیلی شنیدیم، ولی این فیلم قشنگ نشونش میده. تا اینجاش دیگه بسته. شاید 3-4 دقیقه اول فیلم رو بهتون گفتم، بقیه‌اش دیگه برای دیدن شما آماده است. فیلم 2 الی 3 روزه که اومده. حالا بریم یه ذره در مورد کلیت فیلم صحبت کنیم. همونطوری که بهتون گفتم، داستان فیلم از سال 1789 شروع میشه و آخرین صحنه فیلم هم 5 می 1821 هست. ریدلی اسکات کارگردان فیلم بعد از گلادیاتور سال 2000 که ساخته بود و نقش امپراتور کومودوس رو به خواکین فینیکس داده بود، دومین نقش تاریخی رو هم بهش داد و اون نقش هم که ناپلئون بوناپارت بود. و یه چیز جالب دیگه هم این که آخر فیلم می‌بینید که این فیلم رو تقدیم به لولو کردن. لولو سگ ریدلی اسکات بوده که تازگی فوت کرده. حالا یه کوچولو اصلا بگم که ناپلئون کی بوده. ناپلئون بوناپارت امپراتور بزرگ فرانسوی در تاریخ 15 اوت 1769 به دنیا میاد و توی تاریخ 5 می 1821 هم توی جزیره سنت هلن از دنیا میره. اون توی 2 تا دوره مختلف امپراتور فرانسه بوده. دفعه اول از تاریخ 18 می 1804 تا 4 آوریل 1814 بوده و دفعه دوم 20 مارچ 1815 تا 22 ژوئن 1815 این مسئولیت رو داشته و توی زندگیش هم 2 بار ازدواج کرده بوده. همسر اول اون ژوزفین بوهارنه که از تاریخ 1796 تا 1810 همسر اون بوده و همسر دومش هم ماری لوئیسیا دوشز پارما، دختر فرانس دوم، امپراتور مقدس روم بوده. سبک این فیلم 2 ساعت و 38 دقیقه‌ای اکشن وار هستش. بازیگرای فیلم هم میخوام بهتون بگم، خواکین فینیکس توی نقش ناپلئون بوناپارت هستش. ونسا کربی هم نقش ژوزفین رو داره. طاهر رحیم نقش پاول باراس رو داره و ادوارد فیلیپونات هم نقش الکساندر یکم رو داره.
تم کلی فیلمبرداری فیلم به نظر من یه تم آبی اتو کشیده است، خیلی خیلی با کلاس. یعنی اگه بخوام درست بهتون بگم، شما دارید یه عالمه نقاشی و اثر هنری جلوی چشمتون می‌بینید، ولی یه سری جاها مشکل داره. این فیلم خیلی تمیزه، قشنگه، خوبه، ولی بازیگرا بعضی جاها منو اذیت می‌کرد. عین سریال‌های ارزون قیمت ایرانی، بعضی جاها این افرادی که سیاهی لشکر بودن از ته دل بازی نمی‌کردن، انگار نگاه می‌کردی به زور اومدن وایسادن اونجا. یا مثلا اولای فیلم ریختن تو خونه یه نفر و اون داشت با زنش صبحونه می‌خورد. یه دفعه زنش پا شد، وقتی که شوهرشو گرفتن شروع کرد جیغ زدن. تا اینجا اوکی، ولی دستاشو یه جوری وا کرده بود و بالا رو نگاه می‌کرد که اصلا نگاه می‌کرد خندت می‌گرفت. اینجا واسه بازیه. کلیت فیلم بد نی، یعنی خوب هم نیست، بد هم نی، ولی یه داستانی هستش. فیلم نمیدونه که قرار در مورد جنگاش صحبت کنه، قرار در مورد زندگی عاشقانه‌اش صحبت کنه، قرار کلیت بگه، قرار چی کار کنه. فیلم نمیدونه، مونده. علت امتیاز پایین فیلم هم این میتونه باشه، هم این که خیلی هم منتقدا داستان فیلم رو با واقعیت‌های تاریخی مطابق نمیدونن. ولی ریدلی اسکات هم نظرش اینه که مگه شما اونجا بودید؟ یعنی چی؟ ولی از همه اینا که بگذریم، نه فیلم بدی بود، نه فیلم خوبی بود، یه فیلم متوسط بود. ولی به نظر من تمام بار فیلم روی دوشای خواک فینیکسه. I promise you brilliant successes. خوب بازی کرده، خیلی خوب بازی کرده، یعنی حتی میتونه نزدیک به نامزده اسکار هم باشه به نظر من. شاید هم نه، نمیدونم، شاید. حالا یه چیز دیگه هم بهتون بگم. استنلی کوبریک سال 1968 که اسپیس اودیسه رو ساخته بوده، میاد میگه که من میخوام فیلم ناپلئون بوناپارت رو بسازم. بعدش نمیشه. ولی حالا داشتم توی این چیزایی که برای این فیلم درآوردم میخونم، باحال بود که قرار بوده نقش ناپلئون رو جک نیکلسن بازی کنه و نقش ژوزفین رو هم آدری هپبرن. خیلی قشنگ میشد. آهان راستی، اول ویدیو 3 کلمه گفتم: فرانسه، ارتش، ژوزفین. این 3 کلمه‌ای بوده که آخرین ثانیه‌های ناپلئون از زبانش اومده بیرون. خیلی باحاله، قشنگه. یه چیز خیلی کوتاه و باحال دیگه هم تو فیلم بگم. توی فیلم دقیقاً صحنه تاجگذاری ناپلئون رو درست کردن. اثر ژاک لویی دیوید، نقاش بزرگ فرانسوی. همون صحنه رو توی فیلم آوردن و خیلی قشنگ شد. اینو یادم رفت بهتون بگم. شاید فیلم ندونه داره چی کار میکنه، ولی نبرد آسرلیزش رو خیلی قشنگ درست کرده. خیلی خوب بود صحنه‌اش. منو یاد بتل آف باسترز انداخت. به نظر من امتیاز 7 از 10 و 68.9% از 100% میتونه امتیاز خوبی واسه این فیلم باشه. اگه این جامپ های چندین و چند ساله هی پشت سر همی که تو فیلم توی تاریخ زده نمیشد، شاید چیز قشنگتری از آب در میومد. ولی به نظر من این امتیاز بالاترین حدیه که بهش میشه داد. فیلم که تازه اومده، اگه ندیدید ببینید، باحاله. به عنوان یه چیز تاریخی میتونه بهتون خوش بگذره. اگرم که دیدید نظرتون رو بهم بگید. همین دیگه. متشکرم که ویدیو رو نگاه کردید. من سجادم، اینجا سجیبیه. اگر ویدیو رو دوست داشتید لایک کنید، اگه دوست داشتید دیسلایک، و اگر هم دوست داشتید منو ساب بکنید. همین. شبتون بخیر باشه. خداحافظ.